آب و گل. روزی از روزها گل با آب وا می‌خورند و دوستی برپا می‌کنند. اول تنها آشنایی کردند، زیرا یکدیگر را پورا نمی‌دانستند. آشنایی به درجه جدی‌تر گردید که پس از گذشت هفته گل یاد آب می‌کند. این چنین معنا داشت که گل عاشق آب شده است. گل عاشق از شادی زیاد به گرد و اطرافش بوی تازه و خوش پهن می‌کند. روزی به آب نگریسته می‌گوید: تو را دوست داشتم و به تو عاشق شدم. از این رو من تغییر یافتم و به اطراف بوی زیبایم را پخش می‌کنم. احساس عشق و عاشقی در دل گل دوچند علنگه می‌زد. گل دائما با آب نگریسته نسبت دوستاریش حرف می‌زد و حتی دائما با آواز مهین و پر از امیدها به آب می‌گوید که تو را دوست می‌دارم. آب دوستداری صمیمی نشان نمی‌داد. گل درک می‌کند که آب او را نه آنقدر دوست می‌دارد و این به گل غم و درد آورد. گل دائما به خود سوال می‌کند که چرا آب مرا کم دوست می‌دارد؟ مگر لایقش نیستم؟ روزی گل به آب می‌گوید که نمی‌دانی مگر تو را بی نهایت دوست می‌دارم. آب باشد تنها و تنها می‌گوید که من هم. این سخن گل را شاد نمی‌کرد، اما گل دائما از تحت دل به آب می‌گفت که من تو را دوست می‌دارم. نهایت گل از بوی افشانی می‌ماند و خزان شدن می‌گیرد. یکی از روزها گل تمام نیرویش را جمع نموده با یک امید تازه نزد آب آمده، با چشمان پر از اشک و با دل پر از محبت میگوید: من تو را حالا هم دوست می‌دارم و دوست خواهم داشت. آب باشد با یک معامله خنک نظرانه به گل میگوید: من هم دوستت می‌دارم و این را باید که 100 بار گویم. گل به خانه تنهاییش می آید و به بالینش می افتد. بیمار می شود. خزان بعد چند روز آب به زیارت گل می آید تا کمکش کند. معلوم بود که گل می میرد. آب بالای سری گل نوبتداری می کرد. گل با عذاب سرش را از بالش برداشته به آب می گوید که من تو را بی نهایت دوست می دارم و کسی تو را به مثل من دوست نخواهد داشت. طبیب دعوت می کند. طبیب می آید و تشخیص می کند و می گوید: متاسفانه از دستم چیزی نمی آید. بیمار می میرد. دیگر علاج ندارم. آب حیران می شود که این چه بیماری است که گل را به مرگ می رساند. آب از طبیب سبب مرگ گل را پرسان می شود. طبیب می گوید که گل هیچ دردی ندارد. به گل اعتبار نداده تنها بی آب مانده است و سبب مرگش همین است و خلاص. بعد سخن طبیب آب می فهمد که تنها حرف دوستت می دارم کفایه نبوده است، اما هیهات که دیر شده است. شما نیز دیر نمانید. تنها با سخن نی حرکت کنید که دوستداریتان را اثبات کنید و چیزی را برایشان دریغ ندارید. حالا هم وقت دارید. دیداربینی را غنیمت شمرید تا گل آرمانهایتان مثل آن گل خزان نشود.